وقتی که مردم حالاتش میبینی و ما خود منسوب به دین اسلام میکنیم، این بسیار افتخار بزرگ است. الله نصیب ما بکنه. خو افتخار کی بر ما نصیب میشه؟ افتخار مشاکل داره. اسلام از ما تقاضاهای داره. زمانی که حالت اسلامی ما در حالت تفوق قرار میگیره، یعنی بالا بالا میره، منزلا را طی میکنه، یک دفعه نمی باشه. یک دفعه شهر مزار کلگی در وقت مناسب آزان داده نمیشه، کلگی بعد در صف فقط از او طرف تیر بزنی، در او طرف یک مرمی بعد برایه. چنانچه پیغمبر صلی الله علیه وسلم گفته ایره پیدا کرده نمیتونی. نماز که اشکت بیایه، آخرت در یادت بیایه، توجه تو را طرفی آخرت برگردانه، اینطور نماز یکی به یکی می اثر نمیشه. این بری خود مراحل کار داره و این مراحل بعد ما طی بکنیم. چرا؟ به خاطر ازی که نه دعوت ما به دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم مقایسه میشه، نه تقوای ما، نه اسلوب ما، نه مرتبه ما، نه منزلت ما، نه دلسوزی ما، نه شفقت ما، نه شیوه ما، هیچ چیزی ما با پیغمبر صلی الله علیه وسلم مقایسه شده نمیتونه. اما روزگاری که رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت دین میده تنهاست. یگانه کسی که سخنای پیغمبر علیه السلام یک کمی یاری میده و دلپوری میده خدیجه الکبرا رضی الله عنها است. کسی دیگری امروش نیست. و بعد از او اسلام یک کمی قوت میگیره، آهسته آهسته نیرویش اضافه میشه تا سر حد میرسه که اعلان میشه که ما نماز علنا باید خوانده بتانیم. این حالت زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. برای ما همین نقشه را پیغمبر علیه السلام بیان کرد و ما و شما را آگاه کرد، بصیرت داد که مسلمان دعوتگر و دلسوز تو وقتی که حرکت میکنی ایرا را یکی به یکی به صورت دفعی نمیتونی کل منطقه را یک دم تو روشن بسازی. امروز ما که در جمعه حدیث خواندیم و خط طولانی است و پیموده میشه، این راه های کوتاه نیست. دین از ما محنت میخواه، دین از ما معرفت میخواه، ما علم داشته باشیم، بعد از علم عمل میآید، معلومات داشته باشیم، بعد از او سرش عمل بکنیم. از همون خاطر است که آغاز اسلام به می سیستم شده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم در حدیثی که ابی هریره بلکه بسیار صحابه حدیث نقل کرده، انس ابن مالک رضی الله، ابن عمر رضی الله عنهما یا این حدیث نقل کرده، رسول الله صلی الله علیه وسلم می فرماید ان الاسلام بدأ غریبا، آغاز ابتدا شروع اسلام در حالت غربت بود. غریب آدمی مسافر و ناشنا را میگه که کسی نمیشناسه. آدمی مسافر و ناشنا را نه کسی یاری میکنه، نه میمان میکنه، نه نصرتش میکنه، نه میشناسه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه که اسلام شروعش امی رقم بود، کسی نمیشناخت، کسی یاری هم نمیکرد، نصرت هم نمیکرد، بلکه بر علیه از او تبلیغات و تقریرها میشد. پیغمبر علیه السلام به چی متهم بود؟ گفت شخصی پیدا شده بچه از پدر جدا میکنه، دختر از مادر جدا میکنه، برادر از برادر جدا میکنه. کلی انبیاء علیهم السلام زمانی که دعوت داده، به دعوت انبیاء علیهم السلام مردم ها دیوانگی گفته. دیوانگی چرا میگفتن؟ به خاطری که مخلوق یک طرف روان، تو برعکسی از او دیگه طرف روان استی. اینقدر مخلوق یک طرف روان، یک شخص دیگه طرف روان، این دیوانگی میگفتن. خب برای ما و شما یک درس است، نقشه داده شده. نقشه چی رقم داده شده؟ ما هم بعد از اینکه الله سبحانه و تعالی سر ما احسان کرده، پیشتر هر کس حالات ماضی خود بیان کرد و چرا به این منهج آمد به طور تحدیث نعمت. امی گپا را ما و شما در معرفی خود ذکر کردیم. این احسان الله سبحانه و تعالی است. ذهن کسی را الله سبحانه و تعالی خلاص میکنه که الف بارم نخوانده، الف باره یک روزم داد
نه در مسجد رفته نه در مکتب، فرق هم نمیتونه که الف کدام است با کدام است. خو الله سبحانه و تعالی ذهنش باز ساخته و یه عقیده را شناخته، قلبش روشن شده، درک کرده که اصل دین کدام است. عالم است، لنگی را سفید بسته کرده، 20 سال تیر کرده درس خواندن، الله ذهنش کور نگاه کرده، تالی را نمیشه خلاص. شکر نعمت الله سبحانه و تعالی را میکنیم، خو عجله نمیکنیم. امیال فعلا در حالت شما قرار داری که امون نسبتایی که به پیغمبر علیه السلام میشد برای شما میشه. پدرت برات میگه دیوانه شده ای، خدا میکشی، دیوانه شده ای. دیگه مولا از تو که خیلی زیاد مردم فهمیده است، از تو که خیلی براتون میگه سایکو جدایی آورده ای مردم، تفریقه آورده ای مردم. امروز میگه پارا ما گفتیم چند نفر انگشت شمار پیدا میشه که این درد در بینشان شریک باشه و زمانی که با هم یک جا میشه، یک نماز میخونه، شکر الله سبحانه و تعالی را میکشه. پیغمبر علیه السلام بر ما نقشه داد، روزگاری باشه که در بلختان تنها شما نباشه، مخلوق الله این عقیده را بپذیره، مخلوق الله از این عقیده دفاع کنه، از این منهج دفاع کنه، نصرت این منهج بکنه و برای شما دعا بکنه که فلانی بچه فلانی را الله اجر بده. این واسطه شد برای رهیابی ما. چرا؟ وقتی که هدف عظیم باشه و این برای خود وقت طولانی کار داره، ما باید ورخطا نشویم، مایوس نشویم، زود تکده مورال خود از دست ندیم، حوصله خود از دست ندیم. بله، دلسوز باشیم، ترحم سری مردم داشته باشیم. هر کدام شما وقتی که کسی تان میکنی راستان بگوید، دمو حالتی که بودی آیا خوش داشتی که دمو حالت از این دنیا بروی؟ نعوذ بالله. آیا این خوش داشتی که عقیده تی باشه که بله فلانی پیر صاحب مالک نفع و ضرر است، قیوم زمان است، به می عقیده خوش داری که از دنیا بری؟ خیلی چقدر دلسوز سری امو کسی هستی که فعلا امو عقیده را داره، چقدر دلسوزی سرش داری، چقدر شفقت و ترحم سرش داری. در یک موقع کسی اقارب خود جمع کرده بود، بسیار یک خیلی مثال ساده را به اقارب خود پیش کرد. گفت ما و شما چی میشیم؟ کلگی گفت که بچه کاکا، بچه ماما، بچه خاله، بچه عمه. گفت بین خود یک رشته داریم، یک رابطه داریم، صحیح است؟ گفت بله. گفت اگر یکی از همین اعضای ما مریض شود در شفاخانه باشه، همگی در پرسانش میریم یا نمیریم؟ کلگی گفت بله. گفت چقدر همکاری میکنی قطعی و مریض؟ اگر خون ضرورت میشه در خون دادن آماده است، اگر پول ضرورت میشه کلتان پول جمع میکنی. برای چی؟ برای ازی که بدن ازی قریب ما ای خودگی ما چی شوه؟ صحتیاب شوه. گفت وقتی ما غمخوری صحتیابی یک بدن یکی از افراد خود داریم، همگی ما داریم و هر کس تیار آماده است به قربانی دادن، آیا با این ما و شما آماده نیستیم که یکی از همین اقارب خود از آتش جهنم نجات بدیم؟ میدانیم که اینی آدم شرک کرده است و اگر به این عقیده بره نظر به وعده الله سبحانه و تعالی انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه، کسی که شرک با الله سبحانه و تعالی کرده و توبه نکرده بعد از او توبه نصیبش نشده، جایش کجاست؟ جنت سر از حرام است. گفت چقدر دلسوزی داریم اینالی سر امو فرد. ما باید قدر دلسوزی داشته باشیم از اون مریضی که جسمی مریض است و ما غمخوریش میکنیم و ما تلاش میکنیم که صحتیاب شود، از او کده ما در صدد صحتیابی مریضی روحی از او باید باشیم. کسی که در عقیده مریض است، کسی که در عمل مریض است، عقیدش عقیده توحید الله نیست، عملش مطابق نقشه رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست، باید در صدد ازی باشیم، شفقت سر ازو داشته باشیم که با کدام سیستم او را قناعت بدیم که مثل تو آره شوه، مثل تو آره شوه.
از او خاطر این موضوع از ما تقاضای چی را میکنه؟ بردباری را، ترحم، حوصله مندی را، دلسوزی را و روش و اسلوب نرمه که با کدام سیستم ما سر ازی کار کنم و ای را قناعت بدم که در این حالتش نعوذ بالله از دنیا نرو، بلکه الله توفیق توبه را برش نصیب کرده باشه که از این عمل توبه کرده باشه و عقیدش صحیح شده باشه.